عزیزم صبر کن موهاتو درست کنم. این جیره آبی به هم میاد. عالی شدی. به سلامتی بری داماد. ایشالله که هیچ مشکلی تو کارت پیش نیاد. ممنون. مامان بوکت خیلی تب داره؟ آره یک کم، اما امروز استراحت کنه خوب میشه. لازم نیست دکتر خبر کنم. عزیزم دکتر لازم نداره که، من خودم یه سوپ پداغ براش درست میکنم خوب میشه. مامانم منظورش چیز بوده، یعنی منظورش این بود که خدا رو شکر مریضی سیاه جدی نیست. مامان مگه نه؟ بسرم دیرتون نشه، برجو تو تکلیف داشتی یادت که نرفته ها؟ نه مامان بزرگ تو کیفمه. به سلامت. کاپشنی تو بگیر. خدا حافظ عزیزم. مواظب خودت باش. بیا ماشاءالله هیچ حرفی هم نمیشه بزنی. تا صحبت میکنی چپ چپ نگاه. خودت میدونی یا گیر میدی، کاریشون نداشته باش. دروغ میگم؟ دختره اینقدر لوسه که مدرسه هم نمیره. اصلا نمیتونم اینجور بچه ها رو تحمل کنم. منم. عزیزم حالت چطوره؟ خوبم. بذار ببینم تبت یکم پایین اومده؟ خوبه تا از خوب میشه انشالله. بابامو برجو رفتن؟ آره رفتن. واسه دیدم کردنی درست کنم میخوری؟ باشه. خیلی خوب. دارم میرم خرید. اومدنه واسه چی بخرم عزیزم؟ چیزی نمیخوام مامان بزرگ. گیلاس بگیرم؟ وقتی بچه بودی خیلی دوست داشتی با گیلاس گوشواره درست کنی. در نیومده باشه، ولی من واسه تو پیدا میکنم عزیزم.